نسل مرداد استیری و جابوری خرم و جاوید بادای مهر من علم تو ای زادگاه مردمان سربلند نام تو پاینده باد مرغ همای بلند. همکنون از رهبر خوب ما آقای مهدی محسنی دعوت می شود تا در جایگاه تشریف آورده و با هنرنمایی زیبایشان به محفل ما انرژی بیشتر بخشد. تا آمدنشان در جایگاه لطفا تشویق نمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. پدران و مادران، استادان و خواهران، بشنوید و گوش دهید این سخن و انقلاب. امروز روز خوشیه، روز مبارک و تبریک بادیه، روز جشن فارغ تحصیلی در آموزشگاه قاسمی. چه صحنه زیبایی، فارغان امروزی لباسهای مشکی، کلاههای جلجلی در بالای سرشی، آقایان سلیمی و یوسفی، بانوان سلطانی و حیدری و فرامرز، رحیمی و اخلاقی. من مهدی محسنی تبریک میگم برایشی و مردم اهلتو بهامی بزرگ قاسمی و صفیا ستوده و استادا و خوشحال شادیم. درس را خوب میخوانیم چرا که در آینده دکتر انجینیر شویم. برای اهل خانه با کشور جامعه خدمتگاری وارسته این روز خوجسته را مبارک گفته سخنان خود را به پایان رسانده. درود بر همه. تشکر از توجهتان. ماشاءالله. تشکر و سپاس به گرمی آفتاب از برادر عزیزمان مهدی محسنی که با رو زیبا و دانشیشان رنگ خاصی به برنامه ما بخشیدند. او علیکو باید که دلخوشی و خندیدو کنی، او علیکو باید که دلخوشی و خندیدو کنی، روز فراغت عزیزانم در دنیا را گلبارو کنی. گل بچینیم گل بخندیم گل بگیم قد یک دیگه خو، گل بچینیم گل بگیم گل بخندیم قد یک دیگه خو، فارغانی نو خود تقدیم علم تو کنی. و حالا در این قسمت از برنامه میرسیم به مهمترین و حساسترین بخش برنامه که عبارت از اهدای دیپلم و سند معتبر فراغت به فارغ التحصیلان عزیز پرتلاش از دپارتمنت انگلیسی می باشند. و حالا از مدیر صاحب محترم جناب آقای جعفری خواهشمندیم تا در جایگاه آمده و در قسمت اهدای دیپلم به فارغ التحصیلان با ما همکاری نمایند. دیدن که گفتم برنامه از موضوعات خوب شد. در خدمت شما همچنان قرار داریم. دوستان عزیز، در حساسترین مرحله برنامه رسیدیم. شما چنین زرق و برقی را در گذشته در تاریخ علمی تو دیده بودین؟ ندیده بودین؟ نه؟ ما هم ندیده بودیم. تشویق کنیم. خب در کمال احترام، خوشحالی و افتخار تصمیم داریم از دانش آموختگان و فارغ التحصیلان زبان انگلیسی همون به نوبت دعوت میکنیم تا سند معتبر و ارزشمند فراغت خود را مطابق برنامه دریافت کنند. اما قبل از اون میخواهیم که
امی افتخار را برای کلگی شما مردم عزیز المتو تقسیم کنم. این افتخار کلگی ما شما. مثلا میگم آقای اکبری صاحب این ما این افتخار از شما. میگم جناب آقای استاد صادری بزرگوار و استاد طاهری بزرگوار، سایر دوستان میمانا همچنان از طبقه مادرها و خواهرای گرامی، میگم ما این افتخار شما بگیرین امروز. این را ما تقسیم میکنیم، شوق و افتخار کلگی ما و شما. از این بابت ما بسیار خوشحال هستیم. دیگه همین خوشحالی در چهره ما دیدم. قبل از دعوت یکی از فارغ التحصیلان پرتلاش و درسخوان، میخواهیم در کمال احترام از جناب آقای دکتر محمد جان ستوده، مسئول عمومی بنیاد نعمت قاسمی، همچنان مؤسس آموزشگاه نعمت الله قاسمی، احتراما دعوت کنم تا در جایگاه تشریف آورده و در قسمت اهدای سند معتبر فارغ التحصیلان ما را همکاری کنند. جناب آقای دکتر را تشویق کنید. کیره دعوت کنیم خوب است. جناب آقای محمد شریف یوسفی احتراما دعوت میکنیم تا در جایگاه تشریف آورده و سند خویش را عکس نمایند. تشویق. بر جلال و بشانت قسم و پاکی رود روانت قسم و کوه و بدشت و تامان تو و مرغ بلند آشیانت قسم که جان از جناب آقای یک آقا مونده دیگه در اینجا و حالا از جناب آقای فریدون سلیمی احتراما و پرشور و شوق دعوت می شود تا در جایگاه تشریف آورده و سند خویش را عکس نمایند. تشویق کنین، از ایشان هم تقاضا می رود تشریف آورده. راضیه سلطانی احتراما دعوت به عمل می آید تا در جایگاه تشریف آورده و سند فراغت خویش را دریافت نمایند. و پاکی رود روانت قسم و کوه و بدشت و تامان تو و مرغ بلند آشیانت قسم تشویق کنین. فرحناز حیدری تقاضامند هستیم در جایگاه تشریف آورده و سند فراغت دختر کاکای خود را به ایشان تفویض نمایند. تشویق نمایید. چی یک اتفاقی نیست. تشویق نمایید. بانو فرزانه تشویق زیاد تشویق.
بانوی محترم فارغ التحصیل گرامی بانو فرزانه رحیمی تقاضامند هستیم در جایگاه تشریف آورده و دیپلم خویش را اخذ نمایند. شما دیگه همه تشویق را دیگه در این قسمتی از برنامه از استاد بزرگوار جناب آقای استاد صابری احتراما تقاضامند هستیم تا در جایگاه تشریف آورده و در قسمت اهدای دیپلم با ما همکاری کنیم. الا آمدنشان بر محمد و آل محمد صلوات. بانو زهرا جلالی تقاضامند هستیم در جایگاه تشریف آورده و سند دیپلم خویش را از استاد بزرگوار دریافت نمایند. تشویق نمایید. بانو شریفه فرامرز این قسمتی از برنامه از جناب عامر صاحب لیسه ذکور المیتو و همچنان نماینده رسمی و صلاحیتدار بنیاد حما یا بنیاد همبستگی مردم المیتو جناب آقای استاد رحیاب خواهشمند هستیم در اهدای دیپلم با ما همکاری نمایند. استاد را تشویق نمایید و همه حاضر را در کمال احترام دعوت کنیم که بیاید بخیر. از بانو حادیه اخلاقی فارغ التحصیل ما دعوت به عمل میاد تا در جایگاه تشریف آورده و سند خویش را اخذ نمایند. تشویق نمایید. تشویق چیه؟ حق تجایی تشویق کنید. که برای فارغ التحصیل در نظر گرفتن به اینا تقدیم کنه. فارغین محترم، استاد شوق کردن به اصطلاح که همه فراغت شاگردایش را با دسته گل تقدیر کنه. تشویق کنید.
روان و وسان قسم و پاکی رود روان قسم و کوه و پدشت و بطامان تو و مرغ پلنگ. تشکر از استاد عزیز که با دسته‌های گل رابطه شاهدای شهر تبریک گفتند. جناب آقای قریه‌دار محترم آقای محمد حکیم افضلی از ایشان خواهشمند هستیم در جایگاه تشریف آورده و تقدیرنامه مردمی المیتو را به جناب آقای دکتر مسئول عمومی بنیاد نعمت قاسمی تقدیم نماییم. الا آمدن آقای افضلی بر محمد و آلش صلوات. تشویق نمایین دوستای عزیز، ایره خب باید تشویق نمایین. تشکر از جناب آقای افضلی بزرگوار که تقدیرنامه مردمی المیتو را که برای جناب آقای استاد قاسمی در نظر گرفتن به جناب آقای دکتر مسئول عمومی بنیاد تقدیم کردند. خب من میخوایم همین تقدیرنامه را کوتاه توجیه کنم. چرا تقدیرنامه در نظر گرفته شده؟ چرا برای یک کسی دیگه، یک نهاد، یک جای دیگه تقدیرنامه در نظر گرفته نمیشه؟ یعنی مردم المیتو به اهمیت مسئله به گونه عمیق پی بردند. یعنی میگن که شایسته و بایسته تقدیر هستند. همین قدر کارها که شده، همین قدر شور و هیجان و تریاک شده، بیاییم ما شما یک تقدیر کنیم. همین یک چیز رو فکر کنیم. که دانش آموزای عزیزی که اینجا نشستن حاصل زحمات و تلاش‌های ایشان هست که حتی بسیاری از وقتها اگر ساعت درسی ما 75 دقیقه بود، اینها 90 دقیقه هم میگفتن تدریس میکنن، بیش از 90 دقیقه هم تدریس میکردن، وقتهای اضافی خود در اختیار دانش آموزان عزیز میگذاشت. بنابراین جا داره که ما از زحمات اینا که بیشتر از او که ما توقع داشتیم زحمت کشیدن تقدیر و تشکر کنیم و انشالله که موفق باشند. برایشان در سایر عرصه‌های زندگی موفقیت و کامگاری استدعا دارم و ایشان در شما بار دیگر تشویق کنین. مبارکش باشه. لوح تقدیر به بانو استاد فرحناز حیدری همچنان از طرف مدیریت و اداره آموزشگاه تبریک باشه و ما هم برای استاد آرزوی کامیابی و توفیقات بیشتر داریم. تشویق نماییم. و حالا از جناب استاد بزرگوار آقای استاد دانش عزیز تقاضامند هستیم در جایگاه تشریف آورده و لوح تقدیر را از آقای دکتر اخذ نماییم. تشویق نمایین استاد عزیز را. بزرگای عزیز، خانواده های محترم، مادران گرامی، پدران گرامی، همچنانی که شما با جناب استاد دانش آشنا هستین، ایشان یک از شخصیت های خدمتگزار منطقه ما، یک از شخصیت های خوشفکر و دلسوز مردم ما هستند. ما با وجودشان افتخار میکنیم. همچنان ایشان در تأسیس آموزشگاه از روزهای اول با جناب آقای استاد سلطانی قدم های موثری برداشتند و هر زمانی که به استاد مراجعه کردیم همیشه پیشانی باز داشته، همیشه مثبت نگری داشته و شاگردها همیشه به استاد احترام خاص قائل بوده. در کنار از جناب استاد دانش یک از استادانی است که حق استادی را به شخص خود من هم دارم. من هم یک زمان
شاگرد جناب استاد بودم. من افتخار میکنم که امروز همچنان در کنار استاد خود هستم که ایشان استاد آموزشگاه ما هم هستند. این برگ سبز تحفه درویش را به جناب استاد تبریک میگم، برایش عزت و سلامتی میخوایم، موفق باشن، بهروز باشن. آقای دکتر شما تشریف داشته باشید، ما با شما کار داریم. آقای دکتر رو گفتم شما باشید، ما با شما کار داریم. خب لوح تقدیر به استاد عزیز تبریک باشه. کاملا متفاوت‌تر اما تو یک چپن کاکر برای جناب آقای دکتر در نظر گرفتیم که از آقای ایدری خواهشمند هستیم همین چپن مقبول و کاکر و خوشرنگ را در سر استیج بیاره. خب همین چپن در مجموع در جامعه افغانستان بسیار از ارزش بالا برخوردار هستند. این تو آسو نصیب بر کس نمیشه. خیلی ما بسیار افتخار داریم که به پاس زحمات و تلاش های جناب آقای دکتر همین چپن را در نظر گرفتیم و میخواهیم این را بر روی شانه های مبارکشان بگذاریم. البته اجازه میخواهیم، خیلی دوست دارم کمی رو بخوادیم در شانه های آقای دکتر بندازم. خب خیره دیگه، ما هم به نحو صحیح باشیم، درسته؟ خیلی به اجازه مجلس ما همه چپن را به آقای دکتر تقدیم میکنیم. خب از آقای دکتر خواهشمندیم در جایگاه تشریف بیارن. مجروح نبرد تو و جای عاشقان غرمرد و شیرمرد تو، بنای شهرت و شأن تو را یاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. بدن که گوهر بار پاکی زد، بجانت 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 قسم، بهر برگ سرخ گل لالهت، بهار مال خوش گفتگان است قسم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم، که جان و تنم را فدایت کنم. قسم بنامت ای وطن، قسم قسم بنامت ای وطن. امروز واقعا برای من جای افتخار و خوشحالی است. تشکر از همه شما. جناب مدیر صاحب. این چپن یک بار دیگه به جناب آقای دکتر نیک و مبارک باشه.